باورتون میشه قراره دوباره به راکون سیتی برگردیم؟ بعد از انتظاری طولانی و شایعات و حرف و حدیث‌های مختلف، بالاخره کپکام از بازی رزیدنت ایول 9 رونمایی کرد. بازی که قرار ما رو به ریشه‌های این فرانچایز برگردونه و دوباره با راکون سیتی و اداره پلیس خاطر انگیزش، ولی این بار بعد از نابودی توسط بمباران روبرو کنه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی دقیق تریلر رونمایی بازی رزیدنت ایول 9. بعد از انتشار تریلر، نظریه‌های زیادی درباره شخصیت‌های احتمالی و داستان بازی مطرح شده و ما تو این ویدیو سعی می‌کنیم به چند تاشون که با منطق داستانی بازی جور در میان اشاره کنیم. ممکنه بازی منتشر بشه و مشخص بشه سازنده‌ها داستان دیگه‌ای رو در سر داشتن. بهتره شروع کنیم. تریلر با صحنه‌ای از ساختمون FBI شروع میشه، جایی که با شخصیتی آشنا میشیم که احتمالاً یکی از شخصیت‌های اصلی بازیه، گریس اشکرافت. Yes? هر کسی که طرفدار قدیمی سری باشه با شنیدن فامیلیش سریع متوجه میشه که فامیلی اشکرافت رو جایی شنیده. آلیسا اشکرافت خبرنگاریه که یکی از شخصیت‌های قابل بازی تو سری بازی‌های رزیدنت ایول اوتبریک بود. با اینکه اون بازی‌ها هیچ وقت توسط کپکام به عنوان داستان رسمی یا کنن تایید نشده بودن، اما حالا این اولین باره که اسم آلیسا دوباره داره مطرح میشه و این یعنی اینکه رزیدنت ایول اوتبریک جزء داستان اصلی بازی به حساب میاد. ما حتی یه اشاره مخفی به آلیسا اشکرافت تو بازی رزیدنت ایول 7 هم داشتیم، اونجایی که یه مقاله درباره اتفاقات خونه بیکرها از بازی رزیدنت ایول 7 نوشته بود. در ادامه تریلر چند تا چیز رو سریع متوجه میشیم. اول اینکه گریس یعنی شخصیت رزیدنت ایول 9 دختر آلیساست و دوم اینکه آلیسا 8 سال قبل از شروع بازی رزیدنت ایول 9 کشته شده. اما آلیسا اشکرافت دقیقاً کیه؟ اون یه خبرنگار بود و موفق شد از اتفاقات راکون سیتی در سال 1998 جون سالم به در ببره و در ادامه جنایات آمبرلا رو افشا کرد. تو بازی اوتبریک اون به ویروس تی با سویه اپسیلون آلوده شد، اما با واکسن کمیابی به نام دیلایت نجات پیدا کرد. نکته مهم اینجاست که دیلایت میتونه روند گسترش ویروس رو به طور کامل متوقف کنه و حتی بین افراد منتقل بشه. نظریه‌ای وجود داره که گریس یعنی شخصیت بازی رزیدنت ایول 9 ممکنه مقاومت ژنتیکی یا ایمنی به ویروس رو از مادرش به ارث برده باشه که میتونه دلیل این باشه که تو قسمت‌هایی از تریلر به عنوان برگزیده یا چوزن وان شناخته میشه. هرچند تاریخ دقیق اتفاقات بازی مشخص نیست، اما میتونیم با اطلاعات قبلی یه بازه زمانی تخمینی به دست بیاریم. تو رزیدنت ایول 7 اون مقاله در سال 2016 منتشر شده، پس آلیسا تا اون موقع زنده بوده. پس با احتساب اینکه رزیدنت ایول 9 8 سال بعد از مرگشه، میشه گفت بازی حداقل تو سال 2024 یا بعد از اون جریان داره، یعنی تقریبا 4 یا 5 سال بعد از وقایع داستان اصلی بازی رزیدنت ایول ویلج. البته نه DLC شادوز آف روز یا صحنه بعد از تیتراژ. گریس داره روی قتل‌های سریالی تحقیق میکنه که به یه بیماری مرتبط هستن. صحنه حس و حال اتفاقات کوهستان آرکلی رو داره، یعنی اتفاقات بازی رزیدنت ایول 1. بعدش رئیس گریس که اسمش نیتنه بهش میگه باید بره سر صحنه یه جنایت که دقیقاً همون جاییه که مادرش آلیسا کشته شده، یعنی هتل رموود. بعد از این یه سری صحنه فلش بک تور میبینیم. به نظر میرسه خود آلیسا داره هتل رموود رو بررسی میکنه. با توجه به تعداد مختلف صحنه‌هایی که تو فلش بک میبینیم، احتمال داره این فلش بک ها قابل بازی باشن، درست مثل فلش بک میا تو بازی رزیدنت ایول 7. تو یکی از این فلش بک ها اتاق 201 رو میبینیم که مستقیما با هتل اپل ان از سناریوی هلفایر تو بازی اوتبریک در ارتباطه. این فقط یه اشاره بصری نیست، ممکنه یه پیوند مستقیم باشه بین هتل رموود و هتل اپل ان. شاید اصلا رموود هم نباشه و یه فلش بک به اوتبریک باشه. بعدش یه مرد مرموز با هودی میبینیم که به نظر میرسه قاتل آلیساست که چند بار در طول تریلر میبینیمش که خیلی هم شبیه شخصیت منفی بازی د ایول ویدن 1. بعد از صحنه فلش بک ظاهرا 3 نفر رو میبینیم که انگار جراحن و دارن به چیزی یا کسی نگاه میکنن، احتمالاً گریس اشکرافت. و بعدش صفحه سیاه میشه و میبینیم که گریس روی تخت بسته شده و نمیتونه تکون بخوره. حتی رنگ چشمش تغییر میکنه که ممکنه نشونه
آلودگی، توهم یا چیزی بدتر باشه. به احتمال زیاد اون جراحا بعد از رسیدن گریس به هتل دزدیدنش و روش یه جور عمل انجام دادن، چون وقتی از خواب بیدار میشه بدنش زیر لباساش پر از بانداژ خونیه. بعدش یه مونتاژ میبینیم از چند تا مکان و شخصیت مختلف، یه راهروی تاریک و ترسناک با پنجره‌های تخت کوبی شده و پرده‌ای که تکون میخوره که احتمالاً هتل رنووده و یه مرد که روی صندلی نشسته و درباره یه چیزی مثل فرد برگزیده صحبت میکنه و اسم اشکرافت رو میبره. I know now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft. احتمالاً گریس رو برای انجام یه جور آزمایش خاص یا چیزی شبیه به اون برگزیده و مناسب میدونه. حالا برگردیم به همون مرد هودی پوش. به نظر میرسه که فردی که اینجا رو صندلی نشسته و از پشت میبینیمش و اون مرد هودی پوش در واقع یه نفرن. اگه با توجه به اتفاقات بازی‌های رزیدنت ایول قضیه رو از لحاظ منطقی بررسی کنیم، این شخص میتونه خود آزول ای اسپنسر، یعنی یکی از 3 مؤسس اصلی شرکت آمبرلا باشه. دلایل زیادی برای این ادعا وجود داره. طرز صحبت، رفتار، مدل مو، همش با اسپنسر جور در میاد. شاید از خودتون بپرسین که اسپنسر تو DLC بازی رزیدنت ایول 5 به اسم لاست این نایتمرز کشته شد، اما یه نظریه وجود داره که اون رو زنده نگه میداره. همه چیز به بازی رزیدنت ایول ویلج مربوط میشه. در یادداشتی که توسط خود اسپنسر، یعنی یکی از 3 مؤسس اصلی شرکت آمبرلا نوشته شده و میتونین اون یادداشت رو در انتهای بازی رزیدنت ایول ویلج تو آزمایشگاه مادر میراندا پیدا کنین. اسپنسر از نحوه آشناییش با مادر میراندا میگه و همچنین اشاره میکنه اون تصمیم داره با همکاری دوستاش شرکتی به نام آمبرلا رو حول گسترش ویروس پروجنیتور که تو آفریقا پیدا کرده تأسیس کنه. اسپنسر همچنین جاه طلبی میراندا برای زنده کردن مرده ها رو ستایش میکنه. پس اسپنسر با مادر میراندا در ارتباط بوده و از وجود مگامایسیت هم خبر داشته. مگامایسیتی که طی فرآیندهای پیچیده میتونه یه فرد مرده رو توی یه بدن دیگه زنده کنه. هر کسی که به نوعی با مگامایسیت در ارتباط باشه بعد از مرگش وارد شبکه ذهنی اون میشه. پس اگه اسپنسر هم به مگامایسیت وصل بوده باشه، ذهنش بعد از مرگ به شبکه منتقل شده و درست مثل کاری که مادر میراندا میخواست با روز انجام بده و با استفاده از اون دختر مردش رو زنده کنه، اسپنسر هم میتونسته ذهنش رو توی بدن جدید بارگذاری کنه. با توجه به اینکه RE9 داره درباره گذشته صحبت میکنه و ما رو به مکانهای آشنا برمیگردونه، حضور اسپنسر به عنوان شخصیت منفی اصلی خیلی منطقیه. اگه به شکلی زنده مونده باشه، ممکنه به آزمایشگاه زیرزمینی خودش تو خرابه‌های راکون سیتی برگشته باشه، یعنی همون جایی که تو پایان بازی آوتبریک بهش اشاره شده بود. اما کلید ادامه تحقیقاتش چیه؟ واکسن دیلایت، همون واکسنی که السا رو نجات داد. اگه گریس ایمنی ارسی داشته باشه، خونش ممکنه حلقه گم شده در مسیر جاودانگی اسپنسر باشه. این توضیح میده که چرا گریس دزدیده و روش آزمایش انجام شده و چرا دنبالش افتادن. افراد ناپدید شده دیگه که تو سطح شهر میبینیم ممکنه بازمونده های اون شیوع باشن که واکسن دیلایت زدن، اما واکنش بدنشون مثل گریس نبوده. این داستان نه تنها میراث اشکرافت، قتل‌های هتل رنوود و تاریخچه آمبرلا رو به هم وصل میکنه، بلکه ممکنه سری رو به نقطه شروعش، یعنی بنیانگذار اصلیش برگردونه. بعضیا با مقایسه این تصاویر میگن فرد هودی پوش لیان اسکندیه، ولی نکته اینجاست که ما قبلا همین داستان رو برای بازی رزیدنت ایول ویلج داشتیم و اونجا هم خیلیا با مقایسه تصاویر یکی از دخترای لیدی دیمیترسک و کلر ردفیلد میگفتن اون دختر خود کلر ردفیلده، ولی بعداً مشخص شد اینطوری نیست. حالا بهتره دوباره به تریلر برگردیم. بعد از اون صحنه شاهد بزرگترین صحنه تریلریم، راکون سیتی بعد از بمباران و نابودی. توی این صحنه ها چند تا صدای مختلف از آدمای مختلف میشنویم که خیلی نمیشه با اطمینان گفت این صداها صدای کیه، اما این صدا ممکنه صدای لیان پا به سن گذاشته باشه یا حتی صدای کریس ردفیلد. Have you seen the same shit I've seen? یه صدای دیگه هم صدای یه دختر کوچیکه که شاید شری برکین باشه، ولی احتمال قوی تر اینه که صدای بچگی گریسه که داره به مرگ مادرش واکنش نشون میده. بعدش یه مرد زخمی رو میبینیم که فریاد میزنه از من دور شو و بعد یکی از ترسناکترین صحنه های تریلر رو میبینیم، یه موجود سایه‌ای خزنده که از دیوار پایین میاد که یادآور مانستری به نام دیس
سسپندد از بازی آوتبریک. اگه این همون باشه احتمال داره یه فلشبک از آلیسا تو راکون سیتی در زمان اتفاقات بازی آوتبریک داشته باشیم. برای اونایی که آوتبریک رو بازی نکردن، دی سسپندد یه زامبی در حال تبدیل به لیکره که واقعا چیز خوفناکیه. بعدش یه موجود عجیب و غریب دیگر رو میبینیم که یا همون سسپندده یا یه چیز دیگه. مرد هودی پوش رو میبینیم که داره یه نفر رو خفه میکنه. دو حالت داره، یا زامبی هایی به سبک رزیدنت ایول های اولیه قرار دوباره برگردن، یا اینکه ما در قسمت هایی از بازی رزیدنت ایول 9 قراره یه فلشبک از آلیسا تو راکون سیتی داشته باشیم. نکته دیگه‌ای که باید بهش توجه داشت اینه که تریلر روی دو مکان اصلی تمرکز داره: راکون سیتی در زمان حال و هتل رموود. بازگشت به راکون سیتی بعد از انفجار خیلی جذاب میتونه باشه. شایعه ها و لیک هایی وجود داشتن که میگفتن شخصیت دوم قابل بازی لیان کندیه، ولی داسگولم اینسایدر معروف رزیدنت ایول تاکید کرده لیان شخصیت اصلی بازیه و کنترل گریس اشکرافت رو خیلی کمتر از لیان به دست میگیریم. بازگشت لیان به راکون سیتی خیلی میتونه دراماتیک باشه، چرا که لیان داستانش رو از همون شهر شروع کرد و حالا قراره دوباره به ویرانه‌های اولین مکانش تو فرانچایز برگرده. عنوان بازی رزیدنت ایول رکویمه و به عنوان یه بازی وحشت و بقا در درجه اول و تجربه سینمایی با عناصر اکشن ترسناک در درجه دوم معرفی شده. اسم بازی هم به معنی یاد بود یا مرثیه است. همچنین بازی قراره در تاریخ 8 اسفند 1404 منتشر بشه. با تموم این صحبت‌ها باید صبر کنیم و منتظر نمایش‌های بیشتری از بازی رزیدنت ایول 9 باشیم. نظر شما چیه؟ شما منتظر چه چیزی تو بازی رزیدنت ایول 9 هستین؟ تو قسمت کامنت‌ها برامون بنویسین. یه نکته جالب و بامزه همون اول تریلر وجود داره، یعنی اونجایی که جیسن، یکی از شخصیت‌های اصلی بازی، داره نشتی سقف رو تعمیر میکنه و در جواب صابخونه‌اش که میپرسه چی کار داری میکنی، میگه دارم یه سری نشتی یا لیک رو درست میکنم، که در واقع اشاره‌ای طعنه‌آمیزه به لیک شدن یا درس کردن فوتیج‌ها و تصاویری از بازی بدون اجازه راکستار در سالهای اخیر. What you doing up there?